بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین علیه السلام. به نام خدای بخشنده و مهربان. سلام علیکم. وقت شما به خیر بینندگان عزیز. قبول باشه عزاداری های شما، عرض ارادت های شما به ساحت نورانی سید الشهدا علیه السلام. روزها یک به یک گذشت و رسیدیم به روز 20 صفر و روز 40 شهادت سید و سالار شهیدان حضرت ابا عبدالله علیه السلام و ما توفیق این رو داریم که در سامرای شریف باشیم، در خانه پدری امام زمان علیه السلام و از اینجا به ساحت نورانی سید الشهدا علیه السلام ادای احترام بکنیم در روزی که در امروز هم البته زائران سید الشهدا علیه السلام به سامرا آمدند برای زیارت حضرت امام هادی علیه السلام و حضرت امام حسن عسکری علیه السلام و آمدند به خانه پدری امام زمان علیه السلام و عرض ارادت خودشون رو برای وجود نورانی و پربرکت حضرت حجت علیه السلام عرضه می دارند و خیلی پررنگتر از روزهای گذشته این رو به زبان خودشون جاری میکنن که عینت طالب و بدم المقتول به کربلا. کجاست کسی که انتقام گیرنده خون به ناحق ریخته شده ابا عبدالله و یاران شهید او در کربلاست و ما چشم انتظار ظهور حضرت حجت علیه السلام هستیم و مکرر دست به دعا برمیداریم و عرضه میداریم که اللهم عجل ولیک الفرج. زیارت 40 اگر رونق گرفته، اگر ترویج شده، اگر ارادتمندان سید الشهدا علیه السلام در روز 40 خودشون رو به کربلا میرسونن برای زیارت، حتی اونهایی که از راه دور مثل شما بیننده هستند دلشون میخواست که اینجا میبودند و نیستند، ثواب زیارت 40 سید الشهدا علیه السلام رو میبرند که این زیارت یادگار پرفضیلت صاحب این قبه شریف و نورانی است. حضرت امام حسن عسکری علیه السلام فرمودند که انسان مؤمن 5 نشانه و 5 خصلت داره که یکی از اونها به جای آوردن زیارت 40. خوش به سعادت اونهایی که موفق میشن به انجام زیارت 40 و اونهایی هم که با پای دل میخوان زائر کربلای معلا بشن در ظهر روز 40. ما انشاءالله این فرصت رو، این فضا رو فراهم خواهیم کرد. چشم بدوزید به شبکه قرآن و معارف سیما، با هم دیگه زیارت 40 رو زمزمه خواهیم کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علی ولی الله و حبیبه. السلام علی خلیل الله و نجیبه. السلام علی صفی الله و ابن صفیه. السلام علی الحسین المظلوم الشهید. السلام علی اسیر الكربات و قتیل العبرات. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكرامتك. أكرمته بالشهادة وحبوته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وذائدا من الذادة وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء. فأعذر في الدعاء
ومنح النصح وبذل مهجته فيه ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة. وقد توازر عليه من غرته الدنيا وباع حظه بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكاس وتغطرس وتردى في هواه وأسخطك وأسخط نبيك وأتى من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك في طاعتك دمه واستبيح حريمه. اللهم فلعنهم لانا وبيلا وعذبهم عذابا أليما. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء، أشهد أنك أمين الله وابن أمينه، عشت سيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا. وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك. وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين. فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسهم ولم تلبسك المدلهمات من ثيابهم. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرذي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. وقلبي لقلبكم سيل وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم. فمعكم معكم لا مع عدوكم،
صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم آمين رب العالمين. ممنونم از اینکه همراه ما هستید. قبول باشه زیارت شما، عرض ارادت شما به ساحت نورانی امام حسین علیه السلام و گوارای وجودتون باشه این عرض ارادت ها. الهی که این حب و این عشق و این آتش ارادت به ساحت نورانی امام حسین علیه السلام که تو دلهای ما هست بیش از گذشته و روزافزونتر از گذشته انشاءالله تجربه کنیمش و به برکت این زیارت ها، به برکت این عرض ادب ها، به برکت این اتصال دلها به صحن و سرا و گنبد و بارگاه ابا عبدالله علیه السلام همگی مأجور باشید و باشیم و خیر و برکتش رو تو زندگی خودمون احساس بکنیم. با جناب حجت الاسلام و المسلمین حاجی چهره نما پیش روی شما هستیم، بهشون سلام عرض میکنم، عرض تسلیت دارم. حاجا خیلی خوش آمدید. خدمت شما و همه بینندگان محترم سلام و عرض ادب دارم. فرا رسیدن ایام سوگواری ابا عبدالله الحسین اربعین حسینی رو به همه حضار محترم تسلیت عرض میکنم و انشالله از خدا میخوایم که همه ما رو در زمره کسانی قرار بده که شفاعت ابا عبدالله الحسین نصیبمون بشه در دنیا و آخرت انشالله. خیلی ممنونم از شما. ما روزهای گذشته درباره یاران و اصحاب امام زمان صحبت کردیم و کسانی که امام زمانشون رو به هر حال نصرت و یاری میخواستن بدن و خصائص و ویژگی هاشون رو که حالا شاخصی اون کسانی بودن که در کربلا همراهی کردن امام حسین علیه السلام رو و الان که در محضر ائمه طاهرین عسکریین هستیم هم می شود این همراهیه رو در همراهی کردن فرزند بزرگوار صاحب این قبه شریف یعنی امام زمان علیه السلام درک کرد. چه کنیم که همراه امام زمان باشیم؟ چگونه سرعت اتصال خودمون رو به فرمایشات حضرت و اجابت کردن به خواسته های امام زمانمون تسریع کنیم؟ بله. یکی از نکاتی که میتونه ما رو در همراهی با ولی خدا کمک بکنه و اتفاقاً سیر ما رو، سرعت سیر ما رو بالا ببره اینه که این پیوند محبتی که ما با اهل بیت داریم رو تقویت بکنیم. هر چقدر این پیوند محبتی قدرتمندتر میشه و ظواهر چون این پیوندی قویتر و قدرتمندتر میشه آثارش خیلی عجیبه. من قبل از اینکه بخوام حالا مظاهر چون این پیوند محبتی با وجود نازنین ابا عبدالله الحسین با امام زمان روحی فداه رو نشون بدم، برای شما توضیح بدم، لازمه که یک مقدمه ای رو عرض بکنم. قرآن می‌فرماد که یه وقتی وجود ابراهیم سلام الله علیه یه مطالبه ای از خدا کرد. ابراهیم سلام الله علیه به خداوند عرضه داشت که خدایا میخوام ببینم که چطوری مرده ها رو زنده میکنی. این چگونه زنده میکنی؟ نه اینکه اعتقاد نداره به زنده کردن مردگان. کیف تحیی الموتی، کیفیتش رو میخوام من نشون بدی. یک ظریفه اینجاست خیلی زیباست در این آیه. قبل از اینکه حالا بخوام این نکته رو هم باز بکنم، من در مورد شخصیت اهل بیت اسماء و طهارت یه تذکری رو بدم. قرآن وقتی میخواد ابراهیم سلام الله علیه رو معرفی بکنه به عنوان یکی از بزرگترین انبیاء الهی که این رخداد خاص برای او داره رخ میده، یعنی کیفیت زنده شدن مردگان، در مورد ایشون وقتی داره معرفیش میکنه در آیات متعدد مثلا میفرماد و نوری ابراهیم ملکوت السماوات و الارض، ما به ابراهیم باطن و ملکوت آسمان و زمین رو نشان دادیم. تمام اینها در منظره او قرار گرفت. یه شخصیت اینطوری ابراهیم علیه السلام شخصیتیه که بعد از اون ابتلاعات سختی که خداوند بهش میده و از سربلند از اون ابتلاعات سخت بیرون میاد، بعد از اینکه به مقام خلت میرسه خلیل الله میشه، بعد از تمام این مراحل تازه به مرحله امامت میرسه. این داره نشون میده که موضع امامت خیلی موضع فوق‌العاده‌ایه. من فقط چند روایت رو اینجا خیلی با سرعت عرض بکنم
که ما اصلا جایگاه معصوم ولی الله امروز امام زمان روحی فداه رو در عالم بدونیم چطوریه. بعد حالا شروع کنیم بگیم که این محبت به اینها چگونه است و چطور میشه از مجرای این محبت سرعت سیر پیدا کرد. در روایتی در کافی داره که امام صادق سلام الله علیه میفرمان ان عندنا والله سرا من سر الله و علما من علم الله. حضرت قسم میخورن میگن یک سری از اسرار الهی پیش ما اهل بیته و علمی از علوم الهی پیش ما اهل بیته که والله ما یحتمله ملک مقرب ولا نبی مرسل ولا مؤمن امتحن الله قلبه للایمان. که این نوع علم و این سر الهی که پیش ما به ودیعه گذاشته شده، پیش هیچ نبی، هیچ ملک مقربی، هیچ مؤمنی این سر به ودیعه گذاشته نشده. یعنی اونا قابلیت تحمل این سر و این علم رو نداشتن. بعد حضرت در ادامه میفرمان والله ما کلف الله ذلک احدا غیرنا. خداوند هیچ کس غیر ما رو مکلف نکرد به فراگیری این علم و به درک و دریافت این علم. بعد ادامه میدن ولست عبد بذلک احدا غیرنا، و احدی غیر از ما با این افق علمی خدا رو عبادت نکرده. احدی ها، حتی ابراهیم سلام الله علیه با این جایگاه فوق العاده. در روایاتی داریم که در کافی شریف از امام رضا سلام الله علیه که فرمودن که ولایت امیرالمؤمنین علی علیه السلام در تمام کتب انبیاء گذشته بهش اشاره شده و هیچ پیغمبری رو خدا مبعوث نکرد الا اینکه ولایت امیرالمؤمنین و به نبوت رسول خدا و ولایت امیرالمؤمنین اقرار کردن. خب این خیلی مهمه. این جایگاه داره نشون میده اصلا جایگاه اهل بیت خیلی فوق العاده است. حالا روایاتی در بحث میثاق داریم، عالم میثاق که عالم الست به تعبیری الست بربکم در اون عوالم، در روایات ما داره در عالم ارواح و امثال این عوالم که خداوند نسبت به ولایت اهل بیت یک به یک از انبیا هم حتی اونجا اقرار گرفته و یک عهد و میثاقی نسبت به مسئله گرفته. این جایگاه والای اهل بیت رو نشون میده. حالا شما ببینید در این جایگاه ممتاز این پیوند محبتی چقدر میتونه کارساز باشه. ابراهیم سلام الله علیه قرآن فرماد که یه وقتی رو کرد سوال کرد رب ارنی کیف تحیی الموتی، خدای من نشون بده که چگونه در قیامت انسان‌ها زنده میشن. این چگونگی نه یعنی زنده شدن ها، کیفیت حشر رو میخواد بدونه، سرعت سیر به سمت خدا رو میخواد ببینه. خب قرآن فرمود که قال اولم تؤمن، ایمان نداری مگه؟ قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، میخوام کاملا مطمئن بشم که سیر چگونه است. خب اینجا قرآن فرمود قال خذ اربعة من الطیر فصرهن الیک. نکته اینجاست، تو هم یک کلمه قرآن فرمود که ما بهش گفتیم ابراهیم 4 پرنده رو بگیر فصرهن الیک. مفسرین به اینجا که میرسن تفسیرهای مختلفی میاد. مرحوم علامه طباطبایی رحمت الله علیه وقتی به اینجا میرسن میگن این فصرهن الیک با شواهدی که داریم به این معناست که بگذار اینها با تو انس بگیرن. یه خورده این پرنده ها یه کاری کن اینا با تو انس بگیرن. مرتبه انس هر کدوم و محبت هر کدوم اینها به ابراهیم متفاوته. هر کدومشون به یه طریقی دارن انس میگیرن. بعدش حالا بعد قرآن فهمید که اینها رو هر کدومشون رو بعدن که از ذبحشون کردی خرد شدن سر یه کوهی مثلا اینها رو قرار بده. ثم ادعهن یأتینک سعیا. بعد اینا رو فرا بخون میبینی هر کدومشون با یه سرعت خاصی به سمت تو میان. یعنی سرعت سیر هر کدوم از اونها به سمت تو بر پایه اون محبتیه که نسبت به تو در اونها شکل گرفته. این محبت خیلی مهمه ها. یکی از مصادیقی که نشان از اوج محبته همین پیاده روی اربعینه. خیلی قشنگه ها.
یعنی شما وقتی میخوای محبت رو به ابا عبدالله نشون بدی، میگی آقا من تو این گرما سختی دارم به خودم میدم، راه میافتم میام، فقط به عشق تو دارم میام. خیلی قشنگه اینها. در اون روایت شریف فرمود که اون مرد خراسانی بلند شد از خراسان پیاده راه افتاد اومد مدینه. اون خیلی فاصله زیاده. اونایی که الان تو این مشایع هستن میفهمن یعنی چی. شما ببینید فاصله نجف تا کربلا چقدره؟ 3 روز پیاده، خیلی ها میان پاها تاول میزنه. بعد تو این مسیر حالا یه سریا نشستن، چقدر همدلی های قشنگی آدم اینجا میبینه. یکی میبینی نشسته موقعیتی هم برای خودش میبینی تو شهر خودشون داره، اما اینجا نشسته داره کمر یکی رو میماله، پاشو ماساژ میده، نمیدونم تاولهای پای اون رو میبنده. هر کی یه جوری داره خدمت میکنه تو این مسیر. تو این مسیر 80 کیلومتر چقدر سختی داره. این خراسانی از خراسان تا مدینه فاصله خیلی گسترده، پیاده بلند شد اومد اینجا. وقتی که رسید در روایت داره که وقت تقلفتا، وقتی میخواست بر حضرت وارد بشه پاهاشو دستمالی پیچیده بود به پاش، یعنی غلاف پیچ کرده بود، یعنی پاهاشو بسته بود. پاهاشو بسته بود چون زخم و تاول و اینها. اومد که کنار حضرت نشست، وارد شد بر امام باقر سلام الله علیه، یواش پاشو از لای این عبای خودش بیرون آورد به حضرت نشون داد. میخواد محبتشو نشون بده. ببین آقا به خاطر تو این پایین طوری شده ها. حضرت متوجه شدن این چی داره میگه. بعد یه دفعه رو کرد به حضرت گفتش که آقا والله اگر این مسیر رو اومدم ما جاءنی من حیث جئت، من از اونجایی که اومدم نیومدم الا من رو نیاورد الا حبکم اهل البیت، فقط به خاطر محبت تو اومدم، نه اینکه برای چیز دیگه ای اومدم حالا گفتیم یه سری هم به ما باقر بزنیم، نه فقط به خاطر تو اومدم، به خاطر تو پیاده هم اومدم. من میتونستم سوار بشم ولی خواستم تو این مسیر سختی به خودم بدم. چقدر این مسیر چقدر تو چشم امام بزرگ میشه آدم. حضرت میبینید چقدر این برای این مشقت انداخته خودش رو. این رو که گفت بلافاصله امام باقر فرمودن والله لو احبنا حجر، اگه یه سنگ، والله یه سنگ ما رو دوست داشته باشه، حشره الله معنا، خدا اون سنگ رو فردای قیامت با ما محشورش میکنه. خدا اون سنگ رو محشور میکنه ما. بعد حضرت فرمودن که به هل الدین الا الحب، دین جز محبت چیز دیگه ایه؟ میشه آدم دیندار باشه محبت به اهل بیت نداشته باشه؟ منظور محبت اهل بیت علیهم السلامه، هل الدین الا الحب. دقیقاً این محبت. البته نکته ای رو بگم، شاید حضرت اشاره به این نکته دارن که قرآن میفرماد ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگه خیلی دایه محبت داریم، آخه نمیشه من تو هیئت بیام بشینم بعد از هیئت هنوز بیرون نرفته حسین بگم به سینه بزنم، از هیئت بیرون نرفته خدایی نکرده چشمم به نامحرم بیفته، خدایی نکرده یه خلافی بکنم. این نمیشه که بس این دایه محبت من یک دایه محبت راستین نیست. قرآن فرمود ان کنتم تحبون الله، اگه واقعا صادقانه خدا و رسولش رو دوست دارید، ولی خدا رو دوست دارید، فاتبعونی، ای رسول مبین بگو با تو مسیر قرار بگیرید، آخه حواستون باشه، یحببکم الله، تا شما هم محبوب خدا بشید. مخصوصا عرض کردم که این توضیح هم تکمیلش کرد، به خاطر اینکه بعضی تصور میکنن همین علاقه کفایت میکنه. بله. دیگه فعل خاصی نیاز نداره. بله. کار خاصی دیگه دقیقا. نیاز نداره. من چون دوست دارم پس تمامه. ولی نشان دهنده اینه که علاوه بر دوست داشتن شرط لازم هست، اما قطعا کافی نیست. حرکت هم کرد. این مشایعی که ما داریم میگیم تو روایات ما خیلی قشنگه. اتفاقا ما روایت داریم ما عبد الله بشیء افضل من المشی اشد من المشی ولا افضل. هیچ عبادتی خدا عبادت نشد به چیزی سخت‌تر از راه رفتن برای حج و برتر از اون. این خیلی جالبه ها. یعنی خدا هم دوست داره اگر حتی برای حج کسی میخواد بره تو این مسیر خود سختی به خودش بده، بگه خدا به خاطر تو دارم سختی میدم
انقدر این مسئله مهمه که اهل بیت اسلام و طهارت حج که میرفتن با پای پیاده میرفتن حج. میتونستن مرکب سوارشن و مرکبشون همراه بودا، ولی پیاده این مسیر رو میرفتن. خواستم میگن خدایا این پا به خاطر تو اینطوری شده ها. گاهی اوقات بد نیست آدم یه دفعه نشون بده این تاول ها رو به این کسانی که تو این مسیر دارن میان. گاهی اوقات میگم که رفقا این پا میرم لنگون لنگو دارن میان، پاها رو گرفتن، تاول زده. به دوستانم میگم وقتی نشستید جلوی این ذریح عسکریه این سلام الله علیهما، این پاهاتون رو یواشکی بیاید بیرون، یه نشونی هم به حضرت بدید، بگید آقا اینا والله به خاطر محبت شما اینطوری شده ها، اینو ببینید این محبت رو، بخرید این محبت رو که قطعا میخرن ها، قطعا میخرن. قطعا همینطوره. حالا انشاءالله من تو مرحله بعد در بخش بعدی عرض خواهم کرد که اهل بیت فردا انشاءالله خدمتتون تو خواهیم این بود. فضا به چه صورت حالا مسیر رو طی می‌کردن و چطور راه رو پیش می‌بردن. بسیار خوب، خیلی ممنونم از شما. انشاءالله تو بخش بعدی خدمتتون خواهیم بود. بازم از این حال و هوای عرض ارادت هایی که توی این روزها در عتبات عالیات شاهدش بودیم، چه در مسیر مشایعی که به سمت کربلای معلا در حرکت هستند، فوج فوج و موج موج مردم ارادتمند و دوستدار سید الشهدا علیه السلام، و چه در سامرایی که ما هستیم، موکب‌های مختلف، زائران گوناگون میان و جملگی ادای احترام میکنن به ساحت نورانی حضرات معصومین علیهم السلام. یه بخش کوتاهی رو با هم دیگه میبینیم و برمیگردیم باتون همراهی. خب قبول باشه زیارت شما، ادای احترام شما، ادای ادب ما در روز اربعین سید و سالار شهیدان که امروز که داریم نزدیک میشیم کم کم به لحظات اذانگاهی ظهر به افق تهران و در این بحبوحه ظهر اربعین که بسیاری از زوار تحت قبه سید الشهدا علیه السلام خودشون رو رسوندن و دارن زیارت میکنن در اون ازدحام و در این جمعیت فراوانی که در این گرمای بسیار زیاد خودشون رو به کربلا و اعتاب مقدسه رسوندن. الهی که ما هم در کنار اونها قرار بگیریم و انشاءالله سالی باشه که همه آرزومندان و زوار ابا عبدالله علیه السلام که با پای دل سالهای گذشته همراهی میکردند با پای جسمشون حضور پیدا بکنند و از نزدیک ببوسند، عطر بوسی بکنند قبر مطهر ابا عبدالله علیه السلام رو. جای شما رو خالی میکنیم در سامرا در خانه پدری حضرت حجت روحی و ارواح و نال تراب مقدم الفدا و تقاضا میکنم همراه ما باشید با یاد خدایی که کماکان به شما تقدیم خواهیم کرد. تا جای چهره نما در خدمت شما هستیم و از کلام شما بهره مند بشیم. اون بخش اول رو مواردی رو فرمودید که به نظرم نیاز به تکمیل داشت. بله بله. اینی که من عرض کردم پیاده روی برای حج و شما بگید پیاده روی برای اربعین، یکی از مظاهر اساسی نشان دادن اوج محبته در روایات ما خیلی قشنگ تجلی پیدا کرده. شما نگاه بکنید اهل بیت اسلام و طهارت میتونستن سوار مرکب بشن برن، اما امام مجتبی سلام الله علیه، امام صادق میفرمان که امام مجتبی سلام الله علیه 20 بار حج رفتن، فرمودن که 20 حجتا ماشیا علی قدمیه، 20 بار رفتن، پیاده هم رفتن. میشد مثلا حضرت با مرکبش بره ها. حالا جالب اینجاست در روایتی امام باقر میفرماند که وجود ناظرین امام حسین سلام الله علیه هم وقتی که به حج میرفتن پیاده میرفتن، مرکب خودشون رو پشت سرشون میکشوندن میآوردن، دارن که و دابته تقاد و وراءه، اون مرکبش از پشت سرش میومد. بعد فرمودن در بهار از برخی از اصحاب حضرت نقل میکنن که ابا عبدالله الحسین 25 بار پیاده حج رفتن. بدین مسیر طولانیه ها. بله. من این مسیر طولانی که بخوام بگم از روایتی که در کتاب ارشاد اومده، در اونجا میفرماد که وجود ناظرین امام سجاد سلام الله علیه وقتی از مدینه حرکت میکردن به سمت مکه ماشیان پیاده میرفتن برای حج. وقتی که میرسن اینجا میگه که فسار 20 یوما من المدینه الی مکه، 20 روز طول میکشید تا اینها بخوان از مدینه برسن. 20 روز این مسیر رو میرفتن، تو اون مسیر سنگلاخی
چقدر اذیت میشه پا. اما حضرت میخواد این سختی رو به خودش بده. به تعبیر ما وقتی میرسه کنار کعبه این پا رو نشان بده. به تعبیر ما یکی از بزرگان میفهمدن که، بعدم یادم اومد خاطره قشنگه، یکی از بزرگواران میفهمدن که ما یکی از شهدای محرابه، ایشون میفهمدن من یه وقتی رفتم خدمت امام رضا سلام الله علیه، عبای مناسبی نداشتم، پاره شده بود عبام، پول نداشتم عبا بگیرم خدمت امام رضا. بله. همین که من جلوی زری بودم روم به حضرت بگم آقا مثلا اومدم اینجا یه مطالبه مالی دارم. خب تو خیلی از بزرگان اصلا روشون نمیشه وقتی میرن خدمت حضرت مطالبه مالی بکنن، ولی اینا انقدر کریمن حواسشون جمعه. فهمیدن من وقتی داشتم بیرون میومدم هیچی نگفتم، فقط این بخش پاره عبام رو همینجوری جلوی زری آوردم بالا، یه نشان دادم، برگشتم اومدم بیرون. به محض اینکه آمدم از جلوی ذریح امام رضا سلام الله علیه بیرون، یه آقای زد رو شانم، سید یه عبایی رو آوردم اینجا، نذر کرده بودم اولین فردی از سادات که دیدم اون رو به اون بدم. اینقدر سریعا با یک اشاره اهل بیت میگیرن. برای همین من عرض میکردم این رفقا وقتی میاد اینجا یک گوشه پا رو یواش نشون بدید، نیازی نیست حرفی بزنید ها، با اون اشاره میگیرن حرف رو، پیام رو میگیرن اهل بیت. اونا ناظر به احوال ما هستند، یعنی همه چیز. چه بسا این اشاره کردنه به قول شما فقط ابراز نیاز کردن، نشان دادن عجز ماست در برابر خداوند و واسطه و شفیع قرار دادن این بزرگوارانه. این اربعین جناب آقا مهدی عزیز، این اربعین در کنار این که حالا این زیبایی ها رو داره، نمایش این محبت هاست و نمایش این عظمت و بزرگیه، در کنار این مطلب تجلی مواسات و همدلی هم هست و این خیلی مهمه. یعنی در این پیاده روی اربعین در کنار این که ما داریم اوج محبت رو به نمایش میگذاره کسی که داره پیاده میاد، در کنار این که داره به ازای هر قدمی که برمیداره خداوند مثلا یک حسنه به اون میده، یک سیئه ازش برمیداره، در تمام این حوزه ها رو اگر بخوایم به لحاظ فردی بهش نگاه بکنیم یک بعد اجتماعی هم داره اربعین. این پیاده روی اربعین عرض کردم تجلی مواسات و همدلیه. شما اینجا ببینید موکبداری که میاد اینجا تمام زندگیشو میبینید گاهی اوقات ریخته وسط. بله. اومده چقدر قشنگ همه هستیشو آورده، التماس به شما میکنه که شما بیایید و او بتونه به شما خدمت بکنه. این فرهنگ چقدر قشنگه. اگر این فرهنگ از این فضای اربعین توسعه پیدا بکنه، بیاد تو مساجد ما، بیاد تو هیئت‌های ما، بیاد تو سطح جامعه ما، مردم اگر اینطوری بشن چقدر قشنگه. این همون پدیده‌ایه که در عصر ظهور وعده ما دادن. اون که فرمودن در زمان ظهور وجود نازنین امام زمان سلام الله علیه همه دلها معطوف به هم میشه، آدم ظهور این رو در همین فضای اربعین میبینه، لمس میکنه چه اتفاقی قراره بیفته. من یه روایتی دیدم از امام کاظم سلام الله علیه، خیلی این روایت عجیبه. شخصی میگه خدمت امام کاظم سلام الله علیه بودم، یکی اومد سوالی از حضرت کرد، حضرت یک پاسخی دادن از شیعیان، رفت نفر بعد اومد همون مدل همون سوال رو پرسید، حضرت یه جواب دیگه بهش دادن. من تعجب کردم، گفتم که یا ابن رسول الله چی شد مثلا 2 نفر 3 نفر سوال مشابهی رو پرسیدن شما متفاوت جواب دادید؟ حضرت یه عبارتی فرمودن خیلی عجیبه، فرمودن که این اختلافی که من بین شما دارم قرار میدم یک رحمته. میدونید تو اون دوران تقیه شدید بود. اگر شیعیان متوجه میشدن که این حرف شیعه است و میدیدن 3 نفر دیگه 4 نفر دیگه دارن این حرف رو میزنن، ممکن بود در اونها تهدیدی باشه. اینجاست که حضرت فرمودن اختلاف اصحابی لکم رحمه، کاری به این بخش ندارم. اما یک نکته بخش دوم داره این روایت. اونجا حضرت فرمودن که فعلا ما اختلاف رو داریم ایجاد میکنیم به خاطر شما شیعیانه که تو این فضای سنگین نکنه خونتون ریخته بشه. بعد حضرت ادامه دادن فرمودن اذا کان ذالک، اگه اون وقت رسید، اذا کان ذالک
مرحوم علامه مجلسی اینو تفسیر کردن، فرمودن یعنی زمان ظهور امام زمان روحی فدا، یعنی وقتی که اون زمان رسید جمعتکم علی امر واحد. ما همین اختلافی که انداختیم اون روز قلب‌های شما رو خودمون اراده میکنیم، تمام قلوب رو جمع میکنیم به سمت یک حرف. خیلی عجیبه ها. امروز ما اگر داریم میبینیم که قلوب یه دفعه داره معطوف میشه به هم دیگه، میان چقدر مهربان میشن آدما تو این مسیر، وقتی میان چقدر قشنگ با هم رفتار میکنن، انگار کینه ها میره جلو کنار، همینجور خیلی زیبا رفتار میکنن. عرض من اینه اون آقایی که اگر تو محله خودشون کسی مثلا میخواست چون این رفتاری که در اربعین هست بیاد بشینه کفش یک نفر رو واکسه، هیچ وقت این کارو نمی‌کرد. اونجا خیلی با افتخار میاد میشینه میگه برای ابا عبدالله الحسین این کارو میکنم. قلوب چقدر قشنگ جمع شده، انگار داره نشون میده که یک حرکتی داره، یک عنایتی، یک اراده‌ای شکل گرفته برای اینکه قلوب شیعیان رو به هم نزدیک بکنه و تجلی اون در همین عرصه اربعین حسینیه. خیلی هم عالی. واقعیتش اینه که بسیاری از کسانی که اینجا دارن خدمت رسانی میکنن در شهر و دیار خودشون مشغله‌ای دارن، کسب و کاری دارن، بعضیشون کسی هستن. حتی من تو همین موکبا داشتم یه نگاهی میانداختم، یه سری میزدم، ما تو این موکبا پزشک داریم داره کار حداقلی انجام میده که حتما تو شهر و دیار خودش اصلا این کار رو انجام نمیده. یا مسئول یه اداره داشتیم ظرف میشد، یکی دیگری غذا درست میکرد، دیگری غذا توزیع میکرد و کارهایی که اینا همه میخوان خب با ارادتشون نشون بدن دیگه به ساعت امام حسین علیه السلام و حضرات معصومین علیهم السلام، که واقعا باید از خدا بخوایم که این اتفاق رو پر رونق‌تر از هر سال ببینیم. کما اینکه واقعا از پس هر سال نسبت به عاشورا، نسبت به تعظیم شعائر، نسبت به همین اربعین حسینی، نسبت به سالهای گذشته رونق خیلی متفاوت‌تری الحمدلله گرفته و شاهد هستیم. رفقا احتمالاً تجربه کردن و در جریان شاید باشن بینندگان ما، همین سامرایی که ما الان حضور داریم سالهای گذشته به این حجم از زائر شاهد نبود که این تعداد از زوار امام حسین علیه السلام بیان امامین عسکریین رو در واقع زیارت بکنن. و خب این برکت عرض ارادت هایی است که اتفاق افتاده و امنیتی که به وجود آمده، موکبدارانی که موکب زدن، عزیزانی که تسهیل سفر کردن و همگی تو این سلسله اتفاقاتی که میفته مأجور هستن. قطعا همینطوره. ببینید اینی که من دارم عرض میکنم، این پیاده روی اربعین یک بعد اجتماعی داره، از جهت‌های مختلفی این پیاده روی اربعین داره ما رو مهیا میکنه برای پدیده ظهور. من یه نکته رو عرض بکنم، شما اینجا ببینید خیلی هم میان تمام هستی خودشون رو میارن میگذرن، میان در اینجا شروع میکنن به خدمت کردن به مردم. این یک مقدمه است برای اینکه کسی بخواد جان سپاری بکنه برای امام زمان در عرصه ظهورها. بذارید یه نکته رو براتون بگم. این انفاقا خیلی مهمه. کسی یه دفعه بیاد در اینجا هستیشو بذاره خیلی مهمه. آدم تا این کارو نکنه نمیتونه از جان بگذره، تا این کارو نکنه نمیتونه آماده بشه برای همراهی با ولی خدا. یه گروهی از کوفه یه وقت اومدن خدمت امام باقر سلام الله علیه، به حضرت گفتن که آقا شما چرا قیام نمی کنید؟ آقا مردم کوفه خیلی هوادار شما، همه منتظرن، اصلا شمشیرهای آخر رو بیرون کشیدن. حضرت این با شور و حرارت این چیزا رو میگفت. حضرت یه سوالی کردن، این شاید به نظر شما خیلی بی ربطه این سوال. حضرت فهمیدن که یجی احدهم الی کیس اخی فیأخذ من حاجته. اگه یه رفیقی یه دفعه یه کسی بلند شه بره سر کیسه برادرش بخواد یه خورده پول برداره زندگیشو تامین بکنه، چیکار میکنن برادران شما؟ این شیعیان ما خیلی دعاتیشن، خیلی داغن. گفت نه آقا دیگه حالا اینقدر دیگه گفتیم شیعن، اینقدر دیگه نه اجازه نمیدن، نمیشه. تا این رو حضرت فهمدن که فهم به دمائهم ابخل. اینا که یه ذره
در راه محبت و مودت ما به برادرانشون انفاق نمی‌کنن، کمک نمی‌کنن، فهم به دمائهم ابخل، اینا جون دیگه در راه خدا نمیدن. از اینقدر مال به خاطر محبت این مشترکی که بین اینها وجود داره نمیگذرن. چطوری اینو از جان میگذرن؟ چه وعده یه دارید شما میدید؟ اینه که داره میگه در آخر زمان. هی بعضیا میگن که آقا یعنی ما 313 نفر یار نداریم بلندشن بیار اینجا مثلا از ظهور بکنه. خب اب نداره یه امتحان بکنیم دیگه. باید دید که آدما چقدر پای کار وای میستن. پیاده روی 40 تمرین برای حرکت در جوار ولی خداست. داره این تمرین رو آماده میکنه، این جمع میلیونی رو داره آماده میکنه برای همراهی با ولی خدا. کسانی که دارن میگذرن از مالشون تمرین دارن میکنن برای گذشتن از جانشون. این یک تمرینه. این که قرآن دائما میفهمید در اون آیه خیلی زیباییه، سارعوا الی مغفرة من ربکم، بشه تابید به سمت بهشت. بعد قرآن میفهمد میدونید من چند تا نسخه بهتون میدم، بلافاصله بعد از اون فرماد الذین ینفقون فی السراء و الضراء. چرا این رو میگه؟ چون اگر کسی از مال نگذره نمیتونه تو این عرصه ها و بزنگاه های مهم همراهی بکنه با ولی خدا. یه جایی میمونه. نه این 40 اون دلبستگی موضوعیت داره که 40 داره این دلبستگی ها رو از بین میبره، همدلی داره میاره. من یه نکته هم عرض کنم. الان بعضی شبهه میکنن، میگن که چرا ما بلنشیم بریم 40، چرا ما اینجا هزینه بکنیم؟ آقا بیایم پولا رو بدیم به فقرا، بیایم این پولو خرج بکنیم برای ما این همه فقیر داریم، بلنشیم بریم 40 که چی بشه؟ ما یادمون باشه اگر امروز فقرا هستن، تو دوره ابا عبدالله الحسین هم فقرا بودن، تو دوره امام حسن مجتبی هم فقرا بودن، تو دوره علی ابن الحسین سلام الله علیهم اجمعین فقرا بودن. چی میشه که امام مجتبی 20 بار پیاده هزینه میکنه، پول هزینه میکنه، 20 بار پیاده میره برای حج؟ چرا ابا عبدالله 25 بار پیاده میره برای حج؟ این داره نشون میده که یک امر بسیار مهمتری مترتب بر این مسئله است. یعنی درسته که زدودن فقر خیلی مهمه، اما زنده نگه داشتن جریان ابا عبدالله الحسین انقدر اهمیت داره که هر چقدر ما در این مسیر هزینه بکنیم بازم کم هزینه کردیم، چیزی نیست. چون این جریان اگر دنیا معطوف بشه به جریان ابا عبدالله الحسین، مسیر انسانیت میتونه تغییر بکنه. خیلی مهمه که دنیا بگه خب چه اتفاقی افتاده، میلیون ها نفر آدم اینجوری دارن عاشقانه قدم برمیدارن تو این مسیر. از این منظر این فضای زیبای پیاده روی 40 خیلی باشکوهه، خیلی عزیزه و هر کسی اینجا سرمایه گذاری بکنه ضرر نکرد. بله، گویا اینکه این بهترین عبارتش همینه دیگه، سرمایه گذاری دارن میکنن. بله. که سود ببرن، سود 100 چندان میبرن و واقعا هم برکات دنیوی براشون خواهد داشت انشاءالله و هم برکات اخروی. آقا مهدیات، اونایی که پولشون رو تو این مسیر هزینه نمیکنن، فکر کردید شما این پولو اینجا نمیده حتما برای فقرا میره هزینه میکنه؟ اصلا اینطور نیست. بله. اصلا اینطور نیست. اتفاقا اونایی که میان اینجا گریه میکنن، زار میزنن که آقا یه کاری بکنید ما هم بتونیم در این مسیر در مسیر نصرت شما حرکت کنیم، دست دیگران رو بگیریم. اتفاقا اگر کمک هایی هم باشه خیلیش از همیناییه که اینجا توفیق پیدا کردن. بله. این مسیر رو میاد یه توفیق پیدا میکنه برای کار بزرگ، دستگیری های بزرگ میاد تو جامعه از مردم میکنه. بله یقینا همینطور. خیلی ممنونم آقا، زحمت کشیدید، حضور پیدا کردید. از شما بینندگان عزیزم خیلی ممنونم. مجددا تسلیت عرض میکنم خدمت شما. سال روز شهادت 40 شهادت حضرت سید الشهدا علیه السلام رو امروز روز مهمی است. خواندن زیارت 40 و عرض ارادت به ساحت سید الشهدا علیه السلام خیلی وقت نمیگیره، شاید 3-4 دقیقه. خواندن زیارت 40 یه زیارت کوتاهی است اما خیلی پرخیر و برکت. خودمون رو در جمع زائران سید الشهدا علیه السلام و جمع کسانی که در مسیر مشای پای پیاده رساندن به کربلا ببینیم و تصور بکنیم و با عشق و با ارادت و با توجه
عرض ادب بکنیم به ساعت نورانی سید الشهدا علیه السلام. خیلی ممنونم که با یاد خدا همراه بودید. ما در سامرا دعاگو و نایب الزیاره شما هستیم و شما هم ما و همکارانمون رو دعا بفرمایید و انشاءالله فردا هم با شما خواهیم بود. بدرود و خدا نگهدار.